يا رسول الله وقدوتنا. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم می فرمایند طلب علم برای هر یک مرد و زن مسلمان فرض است. بله برادر و خواهر عزیزم، از این حدیث شریف به ما معلوم شد که آموختن علم برای پسران و برای دختران مسلمان این فرض است. یعنی به گردن پدران و مادران واجب است که فرزندان خود را علم بیاموزانند، چه پسر باشند و چه دختر. چون امروز برخی از پدر و مادران به تعلیم دخترانشان اهمیت نمی دهند که این خطا می باشد. این دختران شما فردا مادران امت هستند و اگر اینها علم داشته باشند فرزندان خود را تعلیم می دهند. چونانه که بر ما معلوم است مادر است که بیشتر وقتش را با فرزند می گذراند. بنابراین در تعلیم و تربیه دختران خود هم اهمیت بدهید و آنها را بیاموزانید که فردا مادران امت اسلام هستند. عارف می گوید اگر پسری را تعلیم دادی واقع یک نفر را تعلیم داده ای و اگر دختری را تعلیم دادی در حقیقت امت را تعلیم داده ای. بله پدران و مادران بزرگوار، از تعلیم و تربیه دختران خود غافل مباشیم. با قدر امکان فرزندان خود را تعلیم و تربیه بدهیم، چون تربیه فرزند بر گردن هر یک پدر و مادر واجب می باشد. در آخر از الله مهربان طلب می کنیم که بر ما، بر فرزندانمان و بر امت اسلام علمی با عمل نصیب بگرداند. أصلحها فغدت ترسى سهما رمحا سيفا قوسا لرسول الله.